من راهی نداشتم. من یا باید این راهو تموم میکردم یا باید برمیگشتم تو متروکه تاریخ. با تمام وجودم تلاش میکردم، هیچ رحمی به خودم نمیکردم. آغاز قصه تلخ این بیماری همیشه مثل صحنه توی صورتمه. اینکه زندگی جنگه و بگی به چنگ اگه جایی رو میخوای، قدرت اگه فردایی رو میخوای. من نسبت به خودم هیچ رحمی نداشتم. اینکه زیر وزنه بمونم اهمیت نداشت، اینکه تو تمرین بیهوش میشدم واسم اهمیت نداشت. مثلا دستم درد میکرد، تیر میکشید، انقدر اونو من میزدم تا اون داغش تیر نکشید. بکن تو مقصد مبارزه سخته، به این جمع کسی دعوتت نکرده. به جنگ با جنگش، به رقص با رقصش. من کافرم که نمیمال زود، بده منو به تاب ناملو. من تسلیم نمیشم علیو، زوزه میدم به گرگای لخت. من اصلا آدمی نیستم، من یادم نمیاد تسلیم شده باشم. منم بیراهه رویا یه بداهه اوریان. من بعد رسیدن تمام میکنم، من نرسم بیخیال بشو نیستم. من روی شیر تومه میده تلو، درجه یکم رو درجه یک طرف. همه گندات تو نول سهرم شدن. من تسلیم نمیشم علیو، من اصلا آدمی نیستم، من یادم نمیاد تسلیم شده باشم. تو اگه بدونی شکارهاش ساخت دست جواب، خواب دیگه سخت میشه از پیش برد.